ببینید فرق پیسه بالا و اصلی را. پیسه اصلی وقتی که در مقابل روشنی قرارش میتی زرد میشه سرخ میشه، اما پیسه بدل ببینین خود زرد میسازه آبی میسازه اما مثل زیوار نمیسازه. و دیگه کاتگوری ایش که این کاغذش بسیار ضخیم است، کاغذش بسیار اصل است و این کاغذش مشخص است که کاغذ بدل بسیار پام و دبل ضخیم است و روحیتشون فرق میکنه و نوشتاری که در رویشون است هم فرق میکنه. بسیار زیاد مهارت کار داره که بشناسن پیسه اصلی تا پیسه نقلی. این پیسه اصلی است، این پیسه بدل. بازم پشت سرش متاو میتون ببینید که چقدر تفاوت داره بین هم. وقتی در عکاسی عکس میگیری ببینید که چقدر این رنگ سرخ خود ساخته و این رنگ خود زرد ساخته. این پیسه بدل است، پیسه و هم پیسه اصل است. تغییر میده خود. دوستا مطالعه شون که جانشان نخوره. اینا قبول اینی اصل است.